هارون رشید مردم را گفت هر کسی که خنده بهلول را دید نزد من بیاید، من برای جایزه میتم. بهلول که از خنده نمیکرد، همیشه مردم را نصیحت میکرد، میگفت او مردم اینی هست چا، اینی هست راه، هر کدامش که انتخاب میکنید. و همین را میگفت و میرفت، خنده نمیکرد. یک روز بهلول از نزد قصابی رد میشد که خنده بسیار بلندی میزنه. مردم دوان دوان به طرف پادشاه میره، میگه ای هارون ما خنده بهلول را دیدیم، از فلان جای رد میشد خنده کرد. هارون گفت برویم پس بهلول را بیاوریم. بهلول را که آورد گفت ای بهلول دلیل این خنده تو چی بود؟ چون تو که نمیخندی و این خنده تو بیدلیل هم نیست. بهلول گفت بله خنده من حتما یک دلیل دارم. من از نزد قصابی رد میشدم، دیدم که گوسفند از پای خود آویزان است، بز از پای خود آویزان است. من به حال شما میخندم، خیلی خودم را اذیت کردم، چون فردا روز حال من و شماها چنین خواهد بود. فعلا این داستان از این بهلول که تقریبا حقیقت داره در زندگی من و شماها، که من و شماها میفهمیم که فردا روز هر کسی از پای خود از لنگ خود آویزان میشه به نزد خداوند متعال. ولی خدا جای خدا قرار داریم، همیشه مردم قضاوت میکنیم، فلان این رقم است، فلان اون رقم است، این رقم است. در زندگی هر کس ترک میکشیم. ایره بیادر خوار سر بیادر ده، بیادر سر خوار بزن، بیادر اولاد جلوی پدر مادر بد بکو، نمیفهمم زنی مردم سر شیلا بکو فلان. خلاصه خیلی گپا هست که در بین مداخله میکنیم، بالاخره زندگی ها را خراب میکنیم. از خدا بترسین، از خدا بشرمین. قضاوت دست ما شما نیست، کسی را قضاوت نکنین. فردا روز هر کسی به نزد خدا رفتنی است و هر کسی از لنگ خدا ویزان خواهد شد. فقط امری بالمعروف و نهی از منکر و تمام. قضاوت کار ما نیست. سلام علیکم.